و تمام. آخه اون خیلی بهت اعتماد داره و وقتی اعتماد از بین میره حاله، پس نسبت ها خیلی زود تموم میشن. خورم ببین این حرفا رو نزن. اون حرفای گذشته بود. من از نادونی و جهالتم بود. من الان دیگه توی مسیر دیگه خطم گذاشتم. تو هم داری با صمیم وارد دیگه مسیر میشی. آره من این کارو میکنم، وارد این مسیر میشم، اما تو رو به عقب حال میدم. اون قدر عقب که حتی انسانم وجود نداشته.